یه صدای عجیب از دل تاریکی محض، نه نور داره نه تصویر، فقط یه موج که از 1 میلیارد سال نوری اونورتر رسیده به گوش ما. نه انفجار نور بود نه صدا، فقط یه لرزش تو خود فضا زمان. اینجا خبری از رنگ‌ها نیست، از بالا و پایین، چپ و راست. قرار این سیاه‌چاله‌های عجیب رو با هم بشکافیم و در آخر ببینیم جیمز وب چه جرمی کشف کرده که هم سیاه‌چاله است هم ستاره. سالها قبل از اینکه بشر صدای سیاه‌چاله رو بشنوه، قبل از اینکه تصویرش رو بگیره یا حتی به وجودش شک کنه، فقط یه ایده عجیب بود، یه حل ریاضی. نه عکسش بود نه نشونه‌ای از حضورش توی آسمون، فقط یه معادله روی یه تیکه کاغذ. سال 1915 دنیای فیزیک دگرگون شد. آلبرت انیشتین نظریه‌ای منتشر کرد که ذهن بشر رو تا مرزهای درک کشوند. نسبیت عام. به جای اینکه بگن گرانش یه نیروی نامرئیه، گفت گرانش چیزی نیست جز خمیدگی فضا و زمان. یه جسم سنگین مثل خورشید فضا زمان رو خم میکنه و بقیه اجسام روی این خمیدگی حرکت میکنن، نه اینکه نیرو بهشون وارد بشه. اما کسی هنوز نمیدونست این حرف چه معنای عمیقی میتونه داشته باشه. توی همون روزها 1000 کیلومتر اونورتر، توی میدانهای جنگ جهانی اول، دانشمندی آلمانی به اسم کارل شوارزشیلد نشسته بود و در میان توپ‌های جنگی داشت محاسبه میکرد. با وجود گلوله‌ها، کمبود غذا و فشار جبهه، یه نسخه از مقاله انیشتین به دستش رسید و اونجا وسط جبهه شوارزشیلد نشست و معادلات انیشتین رو حل کرد. نه تقریب زد، نه فرض رو ساده سازی کرد. یه جواب دقیق در آورد و اون جواب یه چیز خیلی عجیب و نشون میداد. اگه یه جسم به اندازه کافی سنگین باشه و توی فضای خیلی کوچیکی فشرده بشه، اونقدر فضا زمان رو خم میکنه که نور دیگه نمیتونه فرار کنه. درسته؟ یعنی یه جایی هست که نه نور ازش در میاد نه اطلاعات. یه مرز، یه خط، یه محدوده خاص که بهش میگیم افق رویداد و هر چی داخل اون بیفته گم میشه، انگار از هستی خط میخوره. اون برای این مرز یه نقطه است با چگالی بی‌نهایت، جایی که قوانین فیزیک دیگه کار نمیکنن. زمان بی‌معنا میشه، فضا در خودش فرو میریزه. شوارزشیلد خودش اسم خاصی روش نذاشت، ولی الان ما میدونیم که اون سیاه‌چاله است. وقتی انیشتین این راه حل رو دید، اولش باورش نکرد. با خودش گفت محال طبیعت چنین چیزی بسازه. ریاضی شاید اجازه بده ولی جهان واقعی نه. و باهاش مثل یه نکته حاشیه‌ای رفتار شد. یه کنجکاوی ریاضیاتی. سالها گذشت. هیچکس این ایده رو جدی نگرفت، چون چطوری باید چیزی رو پیدا کنی که دیده نمیشه؟ نوری نمیتابونه، سیگنالی نمیفرسته، ردی از خودش جا نمیذاره. اما ریاضیات ساده میگفت اگه جرم کافی باشه و فضای کافی کم داشته باشیم، افق رویداد تشکیل میشه و از اون به بعد دیگه بازگشتی در کار نیست. و شاید عجیب ترین چیز همین بود، چیزی که هیچ کس نتونست بپذیره. اینکه طبیعت ممکنه یه چیزی بسازه که خود زمان رو متوقف میکنه. ما انسان‌ها هنوز هیچ نشونه‌ای نداشتیم، فقط حدس و خیال، ولی جهان همیشه صبر میکنه و در سکوت داستان خودش رو میسازه. یه ستاره رو تصور کن، یه غول واقعی، 10 برابر خورشید خودمون. جای اون بیرون توی کهکشان داره میسوزه، میدرخشه، میجوشه. انگار یه موتور هسته‌ایه که هیچ وقت خاموش نمیشه. این ستاره‌ها زندگی خودشون رو با سوزوندن سوخت شروع میکنن. اول هیدروژن، بعد هلیوم و بعد عناصر سنگین‌تر، و هر چی جلوتر میره قلبش داغ‌تر و سنگین‌تر میشه. اما یه لحظه میرسه که دیگه نمیتونه ادامه بده. وقتی به آهن میرسه همه چی تمومه. چرا؟ چون آهن انرژی تولید نمیکنه. وقتی ستاره شروع میکنه به تولید آهن، انگار خودشو به پایان نزدیک میکنه. انرژی که تا حالا باهاش جلوی گرانش مقاومت میکرد دیگه تولید نمیشه و اونجا جهنم واقعی شروع میشه. گرانش که تا اون لحظه سرکوب شده بود بالاخره راه آزادی رو پیدا میکنه. همه چی رو میکشه به سمت مرکز. مرکز ستاره زیر فشار وحشتناک له میشه. در کمتر از 1 ثانیه هسته فرو میرزه و بعد ابرنواختر، یه انفجار عظیم. انرژی که توی چند ثانیه آزاد میشه از تمام انرژی که خورشید در طول عمرش تولید میکنه بیشتره. لایه‌های بیرونی ستاره به فضا پرتاب میشن، اما اون چیزی که باقی میمونه، اون هسته مرده و له شده، اگه به اندازه کافی سنگین باشه، دیگه نه نوترون میتونه نگهش داره نه هیچ نیروی دیگه‌ای و اونجا سیاه‌چاله به دنیا میاد. یه تاریکی که از اون لحظه به بعد هرچی نزدیکش بشه رو میبله، حتی نور. همچنان منتظر اطلاعات از سیاه‌چاله‌ها بودیم تا اینکه 40 سال بعد اون نشونه از آسمون رسید و اون لحظه همه چی شروع شد. جایی توی آسمون شب نزدیک صورت فلکی ماکیان یه سیگنال عجیب پیدا شد، نه توی نور مرئی بلکه توی اشعه ایکس.
سال 1964 بود. ماهواره‌ها تازه شروع کرده بودن به دید زدن آسمون با چشم‌هایی که هیچ کس تا حالا نداشته و توی این داده‌ها یه نقطه عجیب برق زد. سیگنوس X1، یه منبع اشعه X خیلی قدرتمند و خیلی غیرعادی. حالا سوال این بود این چیه؟ اختر فیزیکدانا شروع کردن به بررسی. اولین چیزی که فهمیدن این بود که این منبع ثابت نیست. مثل یه چراغ چشمک زن بود، هر چند ثانیه یک بار قدرتش تغییر می‌کرد. اینجا بود که اسم یه ستاره دیگه وسط اومد. HDE 226868. یه ستاره آبی غول‌پیکر. این ستاره در کنار سیگنوس X1 بود و دور هم میچرخیدن. نکنه دوتایی باشن، نکنه یکی از اینها مرئیه و اون یکی نامرئی و دومی داره ماده رو از اولی میکشه و میبله. توی این فرایند الان داره اشعه X تولید میشه. این جسم نامرئی چیه؟ فقط یه گزینه باقی میمونه: سیاه‌چاله. هیجان بالا گرفت، بحث‌های علمی داغ شد. حتی یکی از بزرگترین فیزیکدانای تاریخ، استیون هاکینگ، وارد ماجرا شد. اون شرط بست. با کی؟ با یه فیزیکدان دیگه به اسم کیپ تورن. هاکینگ گفت من فکر نمی‌کنم سیگنوس X1 یه سیاه‌چاله باشه. تورن گفت من مطمئنم که هست. اونا سر یه اشتراک مجله شرط بستن و سالها بعد کیپ تورن برنده شد. اولین شکار واقعی سیاه‌چاله. وقتی جسمی آروم و مستقیم به یه سیاه‌چاله نزدیک میشه، قوانین شناخته شده فیزیک براش شروع به تغییر میکنن. در ابتدا فضا همچنان آشناست، ستاره‌ها توی آسمون، سکوت خلا و نورهایی که از اطراف به چشم میرسن. اما با کاهش فاصله اولین نشانه‌ها ظاهر میشن. نور دچار قرمزگرایی گرانشی میشه. به این معنی که فوتون‌هایی که از بیرون وارد میدان گرانشی سیاه‌چاله میشن، انرژی از دست میدن و طول موجشون افزایش پیدا میکنه. در نتیجه محیط کم نورتر و سرختر به نظر میرسه. هرچی نزدیکتر میشیم زمان کندتر میشه. اگر یه ناظر دوردست به ما نگاه کنه، حرکت اجسام به سمت سیاه‌چاله به طرز عجیبی کند میشه براش، تا حدی که از دید ناظر بیرونی جسم هیچ وقت واقعاً وارد سیاه‌چاله نمیشه و انگار توی افق رویداد یخ میزنه. اما از دید خود جسم نزدیک شونده زمان همچنان داره به طور طبیعی میگذره. فضا زمان اطراف کشیده و منحرف میشه، خطوط نور خم میشن و تصویر پس زمینه کیهان به شکل بیضوی و مارپیچ در میاد. نزدیک افق رویداد جاذبه اونقدر شدید میشه که اختلاف نیرو بین سر و ته یک جسم، به ویژه اگه کشیده باشه، افزایش پیدا میکنه. این پدیده رو میگن اسپاگتی شدن. اون جسم تحت کشش عمودی شدید قرار میگیره، به شدت در راستای سقوط کشیده میشه و در جهت افقی فشرده میشه. توی نقطه‌ای هیچ نیروی فیزیکی شناخته شده‌ای نمیتونه جلوی فروپاشی رو بگیره. وقتی جسم از افق رویداد عبور میکنه، هیچ اطلاعاتی از اون به بیرون باز نمیگرده. نکته جالب اینجاست که توی دل اکثر کهکشان‌های بزرگ یه راز پنهان شده، یه ابر سیاه‌چاله غول‌پیکر. این موجودات میلیون‌ها یا حتی میلیاردها برابر خورشید جرم دارن. نه یه ستاره مردن، نه یه ستاره نوترونی، یه غول واقعی‌ان. مثلا مرکز کهکشان خودمون، همون چیزی که اول ویدیو دیدیم، راه شیری، میزبان یه سیاه‌چاله است، ساجیتریوس A استار. حدود 4 میلیون برابر خورشید جرم داره، اما اگه فکر می‌کنی این زیاده، صبر کن. بعضی کهکشان‌ها موجوداتی دارن که جرمشون به 10 میلیارد برابر خورشید میرسه. یکی از بزرگترین هایی که میشناسیم سیاه‌چاله‌ایه توی کهکشان تون 618. تقریباً 66 میلیارد برابر خورشید. یعنی چیزی که حتی تصورش هم سخته. این غولا همیشه ساکت نیستن. توی بعضی دوره‌ها بیدار میشن، شروع میکنن به بلعیدن ماده، گاز، غبار، حتی ستاره‌ها. و اون وقته که کوازار متولد میشه. کوازار یعنی منبع شبه ستاره‌ای. وقتی برای اولین بار دیده شدن، اخترشناسا فکر کردن یه ستاره عجیب غریبه، چون اونقدر درخشان بودن که حتی از کل کهکشان میزبانشون بیشتر نور داشتن. ولی پشت این نور یه هیولا نشسته بود، یه ابر سیاه‌چاله که با سرعت سرسام‌آور ماده رو به درون خودش میکشید. اما قبل از اینکه ماده سقوط کنه با سرعت میچرخید، داغ میشد و شروع میکرد به تابش شدید، مخصوصاً اشعه ایکس و گاما. قرص برافزایشی اطراف سیاه‌چاله روشن‌ترین چیز توی کل عالم میشه، ولی خود سیاه‌چاله همچنان تاریکه. کوازارها فقط نورانی نیستن، پر انرژی هن. بادهایی که از اطرافشون خارج میشن میتونن با سرعت هزاران کیلومتر در ثانیه گازها رو از مرکز کهکشان بیرون بزنن و این یعنی توقف ستاره‌زایی. یه سیاه‌چاله فعال میتونه جلوی تولد ستاره‌های جدید رو بگیره. یعنی یه موجود تاریک داره شکل‌گیری آینده یک کهکشان رو کنترل میکنه.
برای همینه که امروز فیزیکدانا میگن ابر سیاه‌چاله‌ها فقط تهدید نیستن، اونا معمار کهکشان‌هان. این غول‌ها چطور به وجود اومدن؟ علم هنوز پاسخ دقیق نداره، اما نظریه‌هایی داریم. احتمالاً از ادغام سیاه‌چاله‌های کوچکتر در طول میلیاردها سال ساخته شدن، یا از رنبش مستقیم گازهای عظیم در آغاز عالم. ولی اینجا یه مشکل هست. ما با تلسکوپ فضایی جیمز وب کوازارهایی پیدا کردیم که فقط چند صد میلیون سال بعد از بیگ بنگ وجود داشتن. چطوری ممکنه یه سیاه‌چاله اونقدر سریع رشد کرده باشه؟ به اون اندازه رسیده باشه؟ هنوز نمیدونیم. البته که ما تونستیم تصویر مستقیم یکی از این غول‌ها رو ببینیم. سیاه‌چاله M87، یه نقطه تاریک با حلقه نورانی اطرافش، و این تازه اولشه. تا همین لحظه هزاران کوازار کشف شدن و هر کدومشون یه ابر سیاه‌چاله هستن که دارن به دنیا اعلام میکنن من اینجام، از ابتدای زمان، و هنوز دارم میبلم. تا همین دیروز فکر میکردیم اجرام آسمانی به دسته‌های شناخته شده‌ای تقسیم میشن: ستاره‌ها، سیاه‌چاله‌ها، کهکشان‌ها، کوازارها. ولی حالا تلسکوپ فضایی جیمز وب یه چیز تازه پیدا کرد. چیزی که شاید لازم باشه براش یه کلاس کاملاً جدید توی کیهان تعریف کنیم. بهش میگن ستاره سیاه‌چاله‌ای. ماجرا از کشف یه شیء عجیب شروع شد. تلسکوپ فضایی جیمز وب یه سری از نقطه‌های قرمز ریز رو پیدا کرد که اخترشناسا بهشون میگفتن لیتل رد داتس. نقاطی که توی تصویر ساده بودن، ولی وقتی داده‌هاشون بررسی شد دانشمندا شوکه شدن. چون این نقاط اونقدر قدیمی بودن که با سن کیهان جور در نمی اومدن. انگار خیلی زودتر از چیزی که ممکنه شکل گرفته بودن. برای همین بعد از اون بهشون گفتن شکننده‌های کیهان. اما اینها چی بودن؟ تیمی از اخترشناسا یه نظریه تازه دادن. شاید اینا همون چیزی باشن که ستاره سیاه‌چاله‌ای نامیده میشن. اینجور فرض کن، توی مرکز این جرم یه سیاه‌چاله است، ولی اونقدر سریع داره ماده جذب میکنه که یه پوسته عظیم از گاز داغ و پر انرژی دورش تشکیل شده و اون پوسته باعث شده مثل یه ستاره بدرخشه. اما واقعا یه ستاره نیست، یه سیاه‌چاله است که خودش داره باعث درخشندگی پوستش میشه. این شیء عجیب نه یک کوازار معمولی، نه کهکشان، چون برخلاف کوازارها کاملاً در غبار و گاز پنهانه. نمیتونه به راحتی از بیرون دیده بشه. و برخلاف کهکشانها اندازش و نحوه درخششش با مدل‌های فعلی جور در نمیاد. یکی از این نقطه‌ها ممکنه همین نوع جدید باشه. یه جرم کیهانی که با بلیدن سریع ماده به شدت درخشنده شده بدون اینکه هیچ شبیه هیچ کدوم از اجرام قبلی باشه. به نظرت این نشون نمیده که ما اطلاعات خیلی کمی از جهان داریم؟ اما اگر میخوای اطلاعاتت بیشتر بشه، این ویدیوها رو ببین.